سلام، خوش اومدین. همونجوری که از این شکلی که الان اینجا هست میتونید ببینید، امروز میخوایم با هم قانون دست راست رو روی حرکت بارهای مثبت در میدان الکتریکی در میدان مغناطیسی تمرین بکنیم. من جلسه قبل هم آخرش یک جا میدان الکتریکی و مغناطیسی رو اشتباه گفتم، ببخشید. خب برای این ما میخوایم این تمرین کتاب درسی رو حل بکنیم که میگه جهت حرکت یک بار مثبت، این V که نشون داده شده در این مثال ها، و جهت میدان مغناطیسی هم B هست که نشون داده شده در این مثال ها، و از ما خواسته که جهت نیرو رو حساب بکنیم. خب یادآوری یک، F یعنی نیروی وارد بر بار مثبت مساوی بود با Q، در حقیقت نیروی وارد بر هر باری، ضرب داره ضرب خارجی V و B، و ما میدونستیم که این ضرب خارجی اندازش هست V اندازه B اندازه V ضرب در سینوس زاویه بینشون، و جهتش از قانون دست راست در میاد. و یادآوری دوم این بود که اگر بار مثبت باشه، یعنی Q بزرگتر از صفر باشه، در این صورت F همجهت هست با V ضرب در B. خب و در نهایت یک یادآوری دیگه هم اینه که این علامتی که اینجا میبینید، یعنی نقطه به سمت بیرون، معنیش این هست که میدان مغناطیسی از صفحه کامپیوتر یا صفحه کاغذ شما داره میاد به طرف صورت شما، و این ضرب در معنیش این هست که میدان مغناطیسی داره از صورت شما میره به سمت صفحه کامپیوتر یا کاغذ. ما چون دو بعدی هست فضایی که روش می‌نویسیم، مجبوریم اینجوری بعد سوم رو نشون بدیم. خب این هم من برای یادآوری برای شما آوردم این بغل که قانون دست راسته. اگر این بردار اولی V باشه و این بردار دومی B باشه، در این صورت این قرمز رنگ که جهت انگشت وسط شما هست، در این صورت حاصل ضربشون یعنی C رو نشون خواهد داد، و همیشه شما باید شستتون رو روی بردار اول، انگشت اشاره رو روی بردار دوم بذارید، و انگشت وسط شما اگر عمود بر اونها اونو گرفته باشید، جهت نیرو رو به شما، جهت بردار سوم رو به شما نشون خواهد داد. خب بیایید شروع کنیم با ساده ترینشون که این هست. شما الان خیلی راحت میتونید درست مثل این مثال، یعنی این شکلی که این بغل هست، شستتون رو بگیرید در این راستا، من نقاشیم هیچ وقت خوب نبود، انگشت اشارتون رو بگیرید در این راستا، و بعد ببینید که انگشت وسط شما داره عمود بر صفحه خارج میشه از صفحه، یعنی میاد به سمت صورت شما. خب اینو همین الان انجام بدیم، و بعد خواهید دید که این میاد به سمت صورت شما، یعنی نیرو اگر این بار مثبت باشه در این راستا خواهد بود، یعنی به سمت خارج صفحه. خب و اگر این بار منفی بود، نیرو دقیقا برعکس بود، یعنی این شکلی میشد، یعنی ضرب در من باید میکشیدم. اما خب الان که میدونیم مثبت، بیایید این مثال بغلیش رو حل بکنیم. این یک نکته‌ایه که من دوست دارم شما همیشه یادتون باشه، و این یک نکته ریاضی، اون همینه که وقتی که دو بردار در یک صفحه قرار دارن، اگر زاویه‌شون تغییر بکنه با هم، یعنی مثلا اگر این V اینجا بود یا اگر این V اینجا بود، در این صورت جهت حاصل ضرب داخلی بین اون دو بردار، یعنی B ضرب در این V اولی یا B ضرب در این V دومی یا B ضرب در این V سومی، جهتش هیچ فرقی نمی کرد و جهتش در هر حال عمود بود بر صفحه دو بردار، و در این حال اینکه به سمت خارج عمود بود یا به سمت داخل عمود بود رو ما با از قانون دست راست باید به دست می آوردیم. خب بنابراین این الان هیچ فرقی نداره که این زاویهش عوض شده با B. خب این V من در همه اینها یک جهت خواهد داشت، و به طور خاص اونی که ما بهش علاقه داریم اینه که اگر این V من در این جهت هم بود، همون جهتی نیرو بهش وارد میشد بردار من که الان در این زاویه است، یعنی جهت نیروی وارد بر بردار فرقی نمی‌کرد. خب حالا من به کمک این مثالی که حل کردم، من اگر V اینجا بود و B اینجا بود، نشون دادم که جهت V ضرب در B اینه، و من طبق اون چیزی که از ضرب خارجی میدونم که جهت، اگر جای V و B رو عوض بکنم، جهت ضرب خارجی دقیقا میشه منفی این جهتی که اینجا به دست آوردم، یعنی اگر این میشد V و این میشد B، در این صورت جهت ضرب خارجی که باز هم بود V ضرب در B، دقیقا میشد برعکس این جهت، که یعنی این مثال جهتش دقیقا میشه برعکس این جهت. و
برای اینکه مطمئن بشیم از این کار، شما بیاید الان همین الان شستتون رو در راستای این بگیرید، در راستای این بردار V، انگشت اشارتون رو در راستای بردار B بگیرید و خواهید دید که تنها حالتی که میتونید این کار رو بکنید این هست که نیرو، یعنی انگشت وسط شما به سمت داخل باشه. و خب میبینیم که در اینجا نیرو به سمت داخل میشه. تنها نکته‌ای که در این مورد وجود داره اینه که وقتی این زاویه تغییر میکنه، در این صورت اندازه نیروی وارد بر بار تغییر میکنه، چون این سینوس تتا داره کم و کمتر میشه. یعنی اینجا سینوس تتا 1، هرچی من میام اینوری سینوس تتا کمتر میشه و بنابراین نیروی وارد بر اون بار من کم میشه، اما جهتش همواره به سمت خارج، یعنی از صورت شما به سمت لپتاپ یا به سمت کامپیوتر یا به سمت تلویزیون خواهد بود. خب خیلی هم خوب، بیاید یک مثال دیگر هم از اینها با هم حل بکنیم و در حقیقت من فقط جواب آخر رو میگم، شما خودتون دیگه باید عملا با استفاده از این شکلی که من اینجا دارم به دست بیارید الان، شستتون رو بگیرید در این راستا و انگشت اشارتون رو بگیرید به سمت داخل. من منتظرم که شما این کار رو بکنید و حتما میدونید که الان نیرو به سمت بالا میشه. خیلی هم خوب، حالا الان بیاید برای این مثال شستتون رو بگیرید به سمت پایین و انگشت اشارتون رو بگیرید به سمت داخل و میبینید که نیرو به سمت راست میشه. خیلی هم خوب. و برای این مثال الان بیاید شستتون رو بگیرید به سمت این V، یعنی در این راستا، و انگشت اشارتون رو بگیرید به سمت خارج و خواهید دید که نیرو در کدوم راستا میشه؟ در این راستا میشه که من الان دیگه توی اون صفحه سفیدم براش جا ندارم. و این مثال رو هم حتما شما راحت میتونید حل بکنید. شستتون رو میگیرید به سمت بالا ببخشید، انگشت اشارتون رو میگیرید به سمت خارج، یعنی به سمت از سمت صفحه‌ای که دارید میبینید به سمت خارج و میبینید که نیرو در این راستا خواهد شد. تنها نکته‌ای که من ازتون خواهش میکنم بهش توجه بکنید حتما اینه که نیرو، در حقیقت این یک نکته است، نیرو هم بر میدان، یعنی هم بر میدان مغناطیسی و هم بر جهت بردار سرعت عمود است. خب در حقیقت بر صفحه‌ای که اون دو رو تشکیل میده عموده و برداری که بر یک صفحه عموده، بر همه بردارهای اون صفحه هم عموده و بنابراین نیرو یعنی شما اگر مثلا نیرویی که اینجا به دست آوردید این شکلی شد، بدونید که غلط هست، چون این بردار بر این بردار وی عمود نیست و نیرویی که به دست میارید باید حتما بر همه بردارهایی که اونجا دارید، یعنی هم بر میدان و هم بر نیرو عمود باشه. خب ما الان این مثال رو هم حل کردیم، من همین الان اینو کپی کردم و برای شما حل کردم، در نتیجه اگر اشتباه بود حتما در بخش نظرات با من بگید که با هم دیگه درستش بکنیم. فعلا خداحافظ.